قسم میخورم بابات پول در باز کردن رو به هم نمیده. سلام علیکم زنمو. نه ببخشید دیر کردم. هوا گرمه. هوا فقط برای تو گرمه؟ خودت میدونی کسی نمیاد که در رو باز کنه. یا الله بیا داخل. تازه خوابیده بودم. تق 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 تق. گوش کن. کدوم آموزشگاه تا این وقت درس میده؟ زنمو من به رومی گفته بودم که امروز درس عملی دارم. رومی بهت گفتم نه؟ فراموش کردم که بگم. ببخشید. بازم الان ساعت 3. این ساعت که نگهبان آموزشگاه میره. اتوبوسم که 10 دقیقه‌ای میارد. اما الان نیم ساعت شده. با اتوبوس نیومدم. پیاده اومدم. از آموزشگاه تا خونه؟ خدا خیلی راهه. عجب. پس جدیدن توی خیابونم ول میچرخی. آره دیگه. اگه دختر خودم میبودی میدونستم چجوری بهت بفهمونم و تنبیهت کنم. اما جلوی تو اگه سخت نفسم بکشیم مامان بزرگت نفس ما رو قطع میکنه. آفرین دخترم، خیلی عالیه. همینطور باش. نه من پول اتوبوس نداشتم. چی؟ پول اتوبوس نداشتی؟ دروغ گفتنم اندازه ای داره. تو رسول دروغگو جلوه میدی. همین صبح جلوی خودم بهت 50 روپیه واسه اتوبوست داد. نه من منظورم این نبود. پول داشتم ولی هوا خیلی گرم بود. پولم و آب میوه خوردم. پس اینطوریه جلوی شکمتو نتونستی بگیری.
توی راه 100 نفر آشنا ممکنه ببینی. تو رو ببینن فکر میکنن بهت پول اتوبوس نمیدیم. رومی، امروز نهار چی درست کردین؟ یعنی غذا چی خوردین؟ ما که پیتزا سفارش دادیم، فقط برای مامان بزرگم غذای رژیمی درست کردیم. چی داری میخوری دختر؟ هرچی که اینجاست. وایستا، اینو بخور. گفتم اینو بخور. اینو بذار این ور. بخور. بخور دیگه. بخور. خیلی خوش میگذره. مامان بزرگ چی میگه؟ با یه تیر دونشون. خدای شکرت. خدا چون خیلی گرسنه شده بودم. خودتون که میدونین. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.